سلام دوستای گلم، امیدوارم که عالی باشید. تو این ویدیو میخوایم این جاسویچی ممه‌ای رو با هم ببافیم. دو رنگ کاموا نیاز داریم، قلاب شماره 3، سوزن، قیچی، حلقه جاسویچی و الیاف. بریم سراغ آموزشش. کارمون رو با بافت قسمت نیپل شروع میکنیم. یک حلقه جادویی میزنیم و 6 تا پای کوتاه روی حلقه میبافیم. نخ آزاد حلقه رو میگیریم و حلقه رو جمع میکنیم. روی این 6 تا پایمون 6 تا پایه کوتاه میبافیم. توی رج بعد روی همه پایه ها افزایش انجام میدیم. در انتهای این رج 12 تا پایه خواهیم داشت. توی رج بعد میام یه پایه کوتاه میبافم و پایه بعدی رو افزایش انجام میدم. این کار رو تا انتهای رج تکرار میکنم. در انتهای این رج ما 18 تا پایه خواهیم داشت. اگه دوست دارید آموزش این ماهی‌های تق‌تقی رو براتون بذارم، حتما زیر این ویدیو برام کامنت بذارید. توی رج بعد من میام یه دونه پایه کوتاه میبافم و تو پایه بعدی افزایش انجام میدم. بعد میام 2 تا پایه کوتاه و یه دونه افزایش رو 5 بار تکرار میکنم. در آخر هم یه دونه پایه کوتاه میبافم. در انتهای این رج ما 24 تا پایه خواهیم داشت. روی پایه آخر میام رنگ کاموام رو عوض میکنم. توی رج بعد من میام 3 تا پایه کوتاه میبافم و پایه 4م رو افزایش انجام میدم. در انتهای رج من 30 تا پایه خواهم داشت. تا اینجای کار ما 30 تا پایه کوتاه داریم. میام 5 رج روی همین 30 تا پایه کوتاه میبافم. من کار ساده بافیم رو تمام کردم تا اینجا. توی این رج من میام 3 تا پایه کوتاه میبافم و پایه 4م رو کاهش انجام میدم، یعنی پایه 4م و 5م رو با هم دیگه یکی میکنم. در انتهای این رج ما 24 تا پایه خواهیم داشت. توی رج بعد من میان 2 تا پایه کوتاه میبافم و پایه 3م رو کاهش انجام میدم. در انتهای این رج من 18 تا پایه خواهم داشت. توی رج بعد من میام یه دونه پایه کوتاه میبافم و یه دونه کاهش انجام میدم. در انتهای این رج ما 12 تا پایه خواهیم داشت. اینجا قبل از بافت رج آخر میام داخل کارم رو با الیاف پر میکنم. الیافتون رو کم کم اضافه کنید و به کارتون شکل بدید. خب این رج دیگه رج آخرمونه. توی این رج میام یه دونه پای کوتاه میبافم و یه دونه کاهش انجام میدم. در انتهای این رج ما 8 تا پایه خواهیم داشت. نخمون رو میبریم و میکشیم بیرون. توی این قسمت میخوایم دونه هامون رو جمع کنیم. قبلش اگه احساس میکنید که نیاز داره بازم توش الیاف قرار بدید. خب میایم و پایه هامون رو جمع میکنیم. بعد از اینکه پایه ها رو جمع کردیم نخمون رو میکشیم و بافتمون جمع میشه به این شکل. برای وصل کردن حلقه جاسویچی سوزنمون رو از بین پایه 9 و 10 بیرون میاریم و حلقه جاسویچیمون رو به این قسمت میدوزیم. بعد از اینکه حلقه جاسویچیمون حسابی سر جاش محکم شد اضافه نخ رو میچینیم. خب اینم از جاسویچی ممه‌ای ما. همونطور که میبینید این دوتا جفتشون با همین پترن بافته شدن، ولی چون که کاموای این کار از کاموای این یکی کار نازکتره جاسویچیمون کوچیک‌تر در اومده. به همین سادگی شما با تغییر ابعاد قلاب و نختون
میتونید عروسک هاتون رو کوچیکتر و بزرگتر بکنید بدون اینکه در پترن تغییر ایجاد بکنید. امیدوارم این بوبیای خوشگل و بامزه رو ببافید. یه آموزش دیگه و یه ویدیوی دیگه هم به پایان رسید. فکر میکنید آموزش بعدی چی باشه؟